مهم مرد بودن نیست. فلانی زنه. یکی از دوستان میگفت که یکی میخواست که حرفی بزنه منزلت کسی رو پایین بیاره، گفت فلانی از زنم پستره. تو یک جلسه ای فلانی از زنم پستره، از زنم کمتره. کی گفت زن پسته؟ که تو اینطوری داری تشبیه میکنی فلان مرد از زن پستره. کی گفت زن پسته؟ تو داری میگی زن پسته. زنهایی بودن که به کمال رسیدن که هزارها مرد نفسشون نمیرسه، به ناخنشون نمیارزه. ام المؤمنین خدیجه، ام الاشراف بهش میگن، ام المؤمنین عایشه رضی الله عنهما، 20 سال سنش بوده، دنیای علم بوده. ام المؤمنین حفصه، فاطمه زهرا رضی الله عنها، اینها به کمال رسیدن. پس این نیست که اگر مرد بی برکتی دیدی اونو تشبیه بکنید بگید از زن پستره. نه، مرد بی برکت درسته از زن بی برکت پستره، ولی مرد بی برکت و فاسق و فاجر و خلافکار و بی ایمان ما نمیتونیم بگیم از زنهای مؤمنه طاهره طیبه عالمه فاضله متقیه از اینا پستره. چون پستی و بلندی نه به زن و مردیه، نه به سیاه و سفیدیه، نه به پول و فقیری، ثروت و فقر، نه به حاکم و محکوم بودن. پستی و بلندی میدونی در نزد خدا و نظر خدا و دین خدا و پیغمبر خدا و دین اسلام چیه؟ پستی و بلندی به تقوا و بی تقواییه. برادرای بزرگوار و محترم و خواهرای بزرگوار و محترمی که تو همین خونه ها نشستن، پشت همین خونه ها نشستن، پشت همین دیوارهای شرم و حیا نشستن، تو این سرما آمدن چیزهایی درباره دین بشنون. دروازه، هر دو لنگه دروازه. اگر زنی سبقت گرفت آمد و مردی عقب افتاد، بالاخره خدا به خودش داده. این زن حرکت کرده خدا بهش داده، اون مرد بوده حرکت نکرده خدا بهش نداده. برکت در حرکته، برکت در حرکته. برادرای تبلیغی همیشه میگن که رحمت همراه زحمته و برکت همراه حرکته. واقعا هم راست میگن، خدا حفظشون بکنه. تا انسان در راه رسیدن به خدا متحمل زحمت نشه، رحمت نصیبش نمیشه. اونایی که بیشتر زحمت متحمل شدن، زحمت کشیدن، بیشتر بر اونها رحمت نازل شده. پیامبران از همه کس بیشتر زحمت کشیدن برای انسانها. باور بکنید کی رفتن هنوز مردم درود و سلام بر اونها میفرستن، هر وقتی اسمشون میاد. پس باید حرکت بکنیم برای سعادت و خوشبختی خودمون، برای اولادمون، برای دنیامون، برای آخرتمون، برای همه باید حرکت بکنیم.